برای دوخت مغزی دوزی های مختلف، چه با سجاف و چه بدون سجاف، احتیاج به پایه های تک شاخه داریم. یه پایه های تک شاخه دو نوع بسته به جهت دوخت. ببینین محلی که سوزن درون اون قرار میگیره در دو مسیر مختلفه، یعنی بستگی به این داره که ما بخوایم قیتون رو برای کدام طرف دوخت بزنیم که محل قرارگیری سوزن فرق میکنه. بسته به این که میخوایم از کدام جهت دوخت رو انجام بدیم، پایه رو اول نصب میکنیم که کدام یک از اینا رو میخوایم. معمولا برای مغزی دوزی ممکنه به هر دوی اینها ما احتیاج داشته باشیم. این قیتان رو در نظر بگیرین، بین این فضا که قرار بگیره و روی این قسمت دوخت زده بشه، این فضا قیتانه و این قسمت هم برای کار دوختیه که ما میخوایم روی اون انجام بدیم. اولین چیزی که میخوام براتون توضیح بدم تهیه نوار مغزی هاییه که خودمون میخوایم درست بکنیم، چون با توجه به لباسی که ما میخوایم بدوزیم ممکنه ما بخوایم از خود پارچه‌ای که مورد استفاده قرار دادیم قیتان بدوزیم. مثلا برای نمونه از این پارچه برای خودم یه لباس دوختم، میخوام از همین پارچه استفاده کنم و نوار مغزی درست کنم. در قسمت اوریب پارچه بریشی میزنم و به فاصله 3 سانتی متر و قیتان رو که ما بینش قرار میدم از لبه که یک دوخت بزنم میتونم اینو استفاده بکنم برای لباسی که بنده نظرمه، یا اینکه میتونیم از همین نوار اوریب ها استفاده بکنیم. البته بهتره که نوار اوریبی که ازش استفاده میکنیم از این پهن‌تر باشه. ما بین این قرار میدیم و قیتان رو میدوزیم و دوباره از این رنگ مثلا استفاده میکنیم. اگه قیتان نداشتیم میتونیم از این نوارهای کنفی استفاده بکنیم. اگر این نوار کنفی برای ما ضخیم بود میتونیم اینجوری از هم باز بکنیم و دوباره همین کار رو انجام بدیم. ما بین اون پارچه‌ای که مد نظرمون قرار بدیم و اونو دوخت بزنیم. میتونیم از این نوارها هم استفاده بکنیم. قیتان مد نظر خودمون رو ما بینش قرار بدیم و کار دوخت و روش انجام بدیم و اون موقع ازش استفاده بکنیم. حالا من دوخت یکی از اینا رو انجام میدم. اولین کاری که انجام میدیم عوض کردن پایه چرخ. از این پایه تک شاخه استفاده میکنیم بسته به جهتی که میخوایم دوخت رو انجام بدیم. قیتان رو ما بینش قرار میدم، اینو میذارم زیر چرخ. باید لبه پایه چرخ درست منطبق بر قیتانی باشه که این تو قرار گرفت. موقع دوخت قیتان به پارچه این قسمت روی پارچه است. نوار مغزی رو طوری روی این پارچه قرار میدیم که زاپاس دوخت رو رد میکنیم و روی محلی که میخوایم کار دوخت رو انجام بدیم این لبه باید محل دوختی که اینجا داریم باید قرار بگیره. باید طوری سوزن رو روی این قسمت قرار بدیم که دقیقاً پهلوی قیتان قرار بگیره و دوخت از پهلوی قیتان شروع بشه. موقعی که به این گوشه میرسیم اینو از زیر چرخ بیرون میاریم. این قسمت رو به این شکلی که میبینید اینجوری برگردانم روی این قسمتی که میخوام کار دوخت رو انجام بدم. فقط باید مواظب باشین که در این گوشه دقیق روی محلی قرار بگیره که شما میخواین کار دوخت رو روش انجام بدین به این شکل و دوباره اینو میذارم زیر چرخ. اگر این قسمتی که الان ما کار دوخت و روش انجام دادیم مثلا پایین مانتو هستش و ما میخوایم اینجا سجاف داشته باشیم دیگه، کار دوختمون تمیز باشه، حالا باید برای این سجاف بدوزیم. نحوه دوخت سجاف هم به این شکلی که میبینید. از این محلی که میخوام سجاف رو روش بدوزم به این شکلی که میبینید در نظر میگیرم. این گوشه رو روی این قسمت منطبق میکنم، سنجاق میزنم، برمیگردانم و از این طرف کار دوخت رو انجام میدم طوری که دوباره
از لبه قیتان کار دوخت شروع میشه، یعنی لبه قیتان را در نظر میگیرم و کنار این قسمت پایه چرخ رو روی این لبه منطبق میکنم، دقیقاً کنار لبه قرار بگیره و دوخت بعدی رو هم از این طرف میزنم. در واقع دوخت دوم دقیقاً روی دوخت اول قرار میگیره. اگه این رویه اصلی لباس ما باشه، مثلا پایین مانتو یا جیبه و این قسمت هم سجافه، این نوار بین سجاف و رویه اصلی لباس قرار گرفت، نباید خط دوخت روی این قسمت ها معلوم باشه. ما اینجا خط دوخت نداریم، چون دقیقاً موقعی که اینو دوخت زدم طوری دوخت زدم که هر دو دوختی که انجام دادم دقیق روی هم قرار بگیرن. این گوشم که ببینین دقیق شد و کار درست در اومد. برای دوخت روی قسمتی که حالت هلال داره، فرض کنین پایین مانتوی شما یا دور جیب حالت هلال داره، با فاصله‌ای که لازم دارین نوار اوریب رو میذارین روی لبه. از لبه قیتان ابتدا شروع میکنین کار دوخت رو. به این قسمت هلال که میرسین باید این لبه هایی که به قیتان نرسیده چرت بخوره تا حالت هلال پیدا بکنه. این هم حالتی از نوار مغزی دوزی که این گوشه حالت گرد داره. دقت کنین که الان دیگه خط دوخت ما مشخص نیست، چون سعی کردیم موقعی که سجاف را هم بهش دوخت میزنیم هر دو دوخت روی هم منطبق باشن، این روی اصلی و این هم سجاف. خط دوخت مشخص نیست چون سعی کردیم دوخت ها رو روی هم منطبق کنیم. این شد دو مدل نوار مغزی دوزی با گوشه مستقیم و با گوشه هلال که هر دو سجاف دارن. در موردی که سجاف لازم نداریم، نمیخوایم که به لباسمون سجاف دوخته بشه، روش کار با این دو موردی که الان انجام دادیم فرق داره.